کمیته ولایت‌های فوق‌العاده تاجیکستان روز 3 ماه سال 2023 در اطلاعیه‌اش از غرق شدن باز دو ساکن کشور خبر داد. از جمله روز 21 ماه سال 2023 تخمین ساعت 15:00 دقیقه ساکن 42 ساله دهه کوهنقرغن جماعت دیهات بردبوی فنویه مرغوب ولایت مختار کوهستان بدخشان در شرق تاجیکستان ناپدید شد. به گفته پیوندانش وی برای آوردن چاروای خود به سمت دریای اقصو رفته با همین بی‌درک شده است. جستجوی او از جانب ساکنان دهه چند روز ادامه داشت و نهایت روز 29 ماه تخمین ساعت 13:35 دقیقه جسد او را از دریای اقصو پیدا کرده به خویشاوندانش سپردند. کمیته ولایت‌های فوق‌العاده گفت در کدام شرایط و با کدام سبب غرق شدن مرحوم معلوم نیست. همچنین روز 28 ماه سال 2023 تقریبا ساعت 17:00 دقیقه یک ساکن 59 ساله کوچه قربان خالقوی جماعت شهر مسکو مرکز ناحیه حمدانی در جنوب تاجیکستان در حالت مستی در کانال 5 که از نزدیکی منزل استقامتیش می‌گذرد غرق شده است. کمیته ولایت‌های فوق‌العاده گفت جستجوی جسد این ساکن مسکو چند روز باز ادامه دارد ولی هنوز نتیجه نداده است. بنا به اطلاع کمیته ولایت‌های فوق‌العاده از اول سال 2023 تا 12 ماه در کل دریا و کانال‌های تاجیکستان علاقه 35 نفر غرق شدند. متاسفانه اکثر غرق شدگان 23 نفرش کودکان و نورسان تا سن 16 بودند. از جمله 3 نفر طفلان تا سن 4، 11 نفر سن از 5 تا 10 و 9 تن دیگر از سن 11 تا 16. سال 2022 در تاجیکستان 160 نفر از جمله 80 کودک و نورس تا سن 17 غرق شده بود.